جان بابش کتاب های دینیات تا نکی درس میته؟ بابا جان یک مردک هست من نامش نمیفهمم، مگه من که خوب آدم هست که خوبش درس میته؟ جان بابش از من به تو یک نصیحت که رای مامای تا تعقیب نکو، کتاب های دینی تا خوب بخون که چیزای خوب یاد بگیری. مرگ سلام، بخبر اگر سابه بچه، این چه قسم روی است که کدی بچه میکنی؟ یکمی اخلاقت خوب کو، آخر تحصیل کردی، تعلیم کردی. اوف دمی هر چیز دخالت داری پدر، الهی بکن. بچم ما برای دوا گفته بودم، اما دوای ما آوردی؟ این فرمایشه تا بانده که پدر، ما صبح تا شام میرم جان نکنم، ما چی یادم میمانه تو چی خواستی؟ هر روزی بیار، دوا بیار، او بیار، زار بیار. خدایا تو توفیق بده باش، خدایا تو هدایتش کن. سلام سلام، من خود جای کار میکنم، تو ناجوان هستی اول ما رو نمیگیری. گپ تیر نکن، بگو چی گپ پشقا خوشحال معلوم میشی، من هم در خوشی شریک شوم. گپ نیست که تو در شریک شوی، اما قیقشن پیسه گیریم آمده بود، گفتم یکان سی سلا برنگیت بگرم. خو خوشی تو از این بابت هست، ما فکر کرده میگی چند روپا پیش ما هست پدرم تداوی میکنم، خیلی واسه خراب هست. مگم تو مارا دستتا، ما دا چی فکر، تو دا چی فکر بابا؟ احمق، یک روز نگو برای پدرم چیزی میگیرم، یا او را تداوی میکنم. مادر من خدا از پیشم گرفت، خواست شرش خلاص شد. حال دا غم از دیگهش ماندیم، هر احمق کودن میاد بخاطر سر ما گپ میزنه. الا کو پدر چی کار دیده کارم، ما میفهمی نمیفهمی چی کنه کده در کار کار میگیری. بلا دا پاسش که مریض است، بارش که بمره.
و چی سگ مصرف میکنه بر ما زنگ میزنه که روانش کردم بخیر. من بچهش نگذاشتم بسیار قصد داشتم. تقریبا 40-50 هزار پاره خرج کردم. کفن بگی، فاتیاکو، روز تیشکو، هنوز آخر روز چلش مونده. نام من دوست. یادم دست که با هم هستی. مگم هیچ روز طول هم قواخ؟ یه تو شرک تو که مرشنده باشی؟ نه. تر به خدا بانده که بچهش. هرچی میگی زخم زبان نزن، دهی وقت خواهد اقل نزن. چیره که برد گفتم میگو، هیچ کدام زخم زبان نیست. دوست آینه دوست. حقیقت است که برد میگم. تو به یک سوال ما جواب بده. تو در زنده بودن پدرت یک روز مردی نشدی که بر یک روپر هم سرش مصرف کنی یا دوا و دارو برش بگیری. باز یک دفعه چی تو شد 40-50 هزار یک دفعه سرش مصرف کردی؟ بچهش به خاطر سیال شریک دوست و دشمن نهی بود. به خدا گمی را میکدم. یعنی تو به خاطر سیالداری و شریکی کار کردی؟ اگر قدر سر سیالداری و شریکی حساب میکردی باز زنده بودن پدرت کار میکردی که مردم میگفت بچه فلانی رسی که به خاطر پدر شده چی زحمتی هست میکشن. یعنی بس برمه که مستدور دوست دارم و شرم است بر تو که نوز دخل بیقلی سوار هستی. بانه مارد اگر بچه اگه داری بتا یک چند کمک کن تکه تکه هستم بیا دیگه نه؟ درست است کمکت میکنم حال بخیر موتی یک جای بریم بخواد حال چای تا بخواد میمون در روز جما خستگی خودم میرفتیم آخرم کجا آوردیم آره؟ بیا گپ نزن خستگی تو در اینجا بگی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله برادران محترم یکی از موضوعات بسیار مهمی که همیشه انسانها خصوصا طبقه جوان ما در قسمت از او به تفاوت هستند موضوع حقوق والدین است در قسمت حقوق والدین ما و شما باید دو کلمه را در یاد داشته باشیم یکی حقوق است و یکی عقوق حقوق به حی نشته میشه بیادر خی و عقوق به عین نشته میشه بیادر غین اینال در اینجا باید در قسمت والدین باید این دو کلمه را خوب یاد داشت کنیم و درباره این دو کلمه خوب دقیق فکر بکنیم که خدای ناخواسته با مشکل مواجه نشیم خب درس امروز ما و شما به سلسله درسای تفسیر قرآن هم است که ما و شما آیت 23 و 24 سوره اسراء را میخوانیم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وقضا و فیصله نمود پروردگارت حکم نمود پروردگارت الله تعبدو ای که عبادت نکنین الا ایاهو مگر الله جل جلاله را و بالوالدین احسانا و بوالدینتان مادر و پدرتان احسانا احسان یعنی نیکی بکنین
اما یبلغن عندک الکبر احدهما او کلاهما، اگر برسن به نزد تو والدینت در سن بزرگی برسن، احدهما یکی از اینا، او کلاهما یا هر دویشان، فلا تقل لهما افن، بر از اینا اف نگو، ولا تنهرهما و با صدای بلند هم در مقابلشان صحبت مکن، و قل لهما قولا کریما و بگو برشان سخنان نیک و شایسته، و اخفض لهما جناح الذل من الرحمه، و برایشان بازوی توازوی خود را برای مهربانی پست کن، و قل رب ارحمهما و بگو پروردگارا بر هر دویشان رحم بکو، کما ربیانی صغیرا، اونم قسمی که مرا در حالت طفولیتم یا در وقتی که من صغیر و کوچک بودم اینا مرا تربیه نمودن. این آیت شریف درس بسیار مهم و درس بزرگی است برای هر انسان و هر جوان و هر نوجوان مسلمان که درباره این آیت شریف بسیار توقف بکنه. امروز بین که این آیت شریفه هر کلمه از او را پرزه پرزه بخش بخش سرش فکر بکنیم و ببینیم که خدای عزوجل بر ما در این قسمت چی ارشاد فرموده و ما در مقابل ازی چی قسم برخورد میکنیم. در آغاز آیت شریف خداوند متعال جل جلاله میگه که وقضا ربک، میگه فیصله کرد یا حکم کرد پروردگار تو. ما مسلمان ها از این کلمه چی استنباط میکنیم؟ چی قسم میفهمیم؟ این قسم میفهمیم که وقت بعد از این فیصله هایی که شده فیصله های الله جل جلاله است، حکم هایی که هست احکام خداوند است. پس انسان در مقابل حکم یک رئیس جمهور، در مقابل حکم یک وزیر، در مقابل حکم آمر خود چه قسم برخورد میکنه؟ شما ببینین وقتی اونا در مقابل ما حکم میکنه، آیا در مقابل حکم از اونا بی‌تفاوت میباشیم و یا ای که میگیم که ای حکم رئیس جمهور است، ای فرمان رئیس جمهور است، ای فرمان فلان وزیر است، فرمان آمرم است، رئیس دفترم است، او را 100% تطبیق میکنیم. اینجا الله جل جلاله بر ما میگه که ای فرمان الله هست. پس وقتی که تو مسلمان هستی و میگی که من مؤمن هستم و عقیده درست داری و میخوای که الله جل جلاله از تو راضی شوه، پس تو باید از فرمان هر کسی دیگر کرده فرمان الله جل جلاله را زیادتر و دقیقتر متوجه شوی و به او عمل بکنی. عقیده بخش نظری داره و بخش تطبیقی داره. پس وقتی که ما تو مسلمان هستیم به شکل نظری از او متوجه هستیم، باید به شکل عملی او را تطبیق بکنیم. بنابراین آنچه در این آیت شریف گفته میشه فیصله خداوند است، فرمان خداوند است. در اینجا هیچ کس حق نداره که ابراز نظر بکنه، در اینجا هیچ کس حق نداره که بگه من نظرم چی هست. و ما کان لمؤمن ولا مؤمنت اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيره من امرهم. خداوند متعال میگه وقتی که خدا فیصله میکنه و وقتی که رسول خدا فیصله میکنه و میگه که این فیصله ماست، میگه حق نیست برای هیچ مؤمن، برای هیچ مرد مؤمن و برای هیچ زن مؤمن که در این قسمت بگه که نظر ما چی هست. چون فیصله خداوند وقتی که مسلمان شدید میگه سمعنا و اطعنا، ما شنیدیم و اطاعت کردیم. صحابه کرام چرا به نزد خداوند متعال جل جلاله محبوبیت حاصل کردند؟ و
چرا خداوند گفت که رضی الله عنهم و رضوا عنه؟ چرا خداوند گفت که خدا از صحابه کرام راضی شد و اونا از خدا راضی شدن؟ چرا؟ به خاطر از اینکه اونا در مکتب نبوت اخلاق نبوت یاد گرفته بودن. نخستین اخلاق در مقابل کی هست؟ اولین و اساسی ترین و نخستین اخلاق در مقابل خدای عزوجل است. و قضا ربک، بنان از چی درس گرفتیم؟ درس گرفتیم که فیصله خداوند است، فرمان خداوند است و حکم خداوند است، و ما این فیصله خداوند در مقابلش میگیم سمعنا و شنیدیم و اطعنا و اطاعت میکنیم، یعنی با گوش خود شنیدیم و در زندگی 24 ساعته خود عمل میکنیم. خب ببینیم که الله جل جلاله چی فیصله کرده. میگه و قضا ربک الا تعبدوا الا اياه. فیصله الله جل جلاله امی است که عبادت بغیر از الله و کسی دیگه نکو، رکوع با کسی دیگه نکو، سجده با کسی دیگه نکو، خدا سرت به دربار کسی دیگه بغیر از دربار الله خم نکو، قربانی و نظرت بغیر از نام الله جل جلاله نام کسی دیگر نگی. و قضا ربک، فیصله خداوند است. الله تعبدو، عبادت چی هست؟ هر چیزی که عبادت است ایرا تقدیم نکنین الا ایه، فقط به الله جل جلاله. اگر فیصله خداوند قبول داری عبادت تا بغیر از الله و کسی دیگه نکو. اگر بدل خود کار میکنی باز مخالف قرآن حرکت میکنی، دلت آزاد هستی. لکن اگر میگی نه، من بنده خدا هستم و ما فیصله الله قبول دارم، بنا ان فیصله الله انسان اگر خواستی هم دلت خواست، احیانا دل نمیخواه، دل توبه کنان و نفس گویت از توبه ناصواب توبه. نفس میگه یعنی چی میکنی؟ فلسفه بگو، دلیل خدا بگو، نظر خدا بگو. کسانی که فلسفه میگن در حکم خداوند و فیصله خداوند دلشون، اما کسی که مؤمن حقیقی هست و قضا ربک، فیصله کرد پروردگار متعال الا تعبدو، که عبادت نکنین الا ایه، بغیر از الله جل جلاله. بعد از این میگه و بالوالدین احسانا، سپس در مقابل والدینتان احسان بکنین، نیکی بکنین. شما ببینین که الله جل جلاله عبادت خود یک جای ذکر کرده با اطاعت والدین. از چی استفاده بکنیم؟ میگه به خاطر ازی که اگر تو میگی من بنده مطیع خداوند هستم و عبادت الله جل جلاله را میکنم، ممکن نیست که تو ای عبادتت تکمیل بکنی و در اونجا مادرت از پیشت آزرده شده باشه، پدرت آزرده شده باشه. عبادت میکنی، عبادتت دفتر اعمالت با خفه ساختن مادر و پدرت خط خط خور نساز. در مضمونی که اولش وحدانیت خداوند است و دوم مضمونش اطاعت والدین است، نمیشه که در مضمون اول 100 ببری و در مضمون دومت 0 ببری و چانس داشته باشی، باز کامیابی نیست. اگر تو واقعا عبادت خدای عزوجل میکنی، پس اطاعت والدین هم جزی از عبادت خدای عزوجل است. الله تعبدو الا ایه و بالوالدین احسانا، در مقابل والدینتان احسان بکنین. احسان چی هست که ما در مقابل والدین بکنیم؟ احسان از زبان و از گپ زدن شروع میشه. در مقابل کسی که تو احسان میکنی، باید هر کلمه را که استعمال میکنی در مقابل هر کلمه باید متوجه باشی. اول در قلبت بسنجی که من بر مادرم اینی کلمه را استعمال میکنم، برای پدرم اینی جمله را استعمال میکنم. الهی از این جمله تو راضی هستی؟ اگر فهمیدی که الله جل جلاله این جمله تو را در احسان حساب میکنه، این جمله را بر والدینت بگو. اگر فهمیدی که نه، یک کمه که در 100 کلمه از این شاید یک کلمه از این احسان نباشه، خداوند گفته او کلمه را نگو در مقابل مادر و پدرت. منافق اول میگه باز پسان فکر میکنه، موحد اول فکر میکنه باز بعد از او کلمه را از زبان خود خارج میکنه. اول فکر کن، ما میخوایم
اعصابم خراب است. در جریان اعصاب خرابی میفهمی که نشه که در مقابل والدینم کدام کلمه بگویم. ما غضبناک هستم، بفهم که غضب خدای عزوجل از غضب تو کده بسیار قوی تر است. غضب تو چی خواهد کرد؟ غضب تو چی خواهد کرد؟ کل غضب تو در چهار کلمه زشت خلاصه میشه، اما غضب خدای عزوجل بسیار خطرناک است. نعوذ بالله من غضب الله. همیشه انسان باید بگه که خدایا ما به تو پناه میگیرم از غضب تو. بغیر از خود ذات خدای عزوجل به کس دیگه از غضبش پناه گرفته نمیشه. پس نباید در حالتی که تو غضبناک هستی ذات قهار را فراموش کنی که غضب و قهر از او و جبروت از او بالای کسانی که نافرمانی خدا را میکنن بسیار قویتر و شدیدتر است. از این خاطر اگر غضب خدا در مقابل غضب خدای عزوجل قرار بیتی، باز غضب تو خلاص پنچر میشه، بادش میره، گپش خلاص میشه، آرام میباشی. ما چی؟ ما کی؟ ما انسان ضعیف، ما یک دندان درد باشم تا صبح نفس میبرایه و او ذات قهار. پس ما نباید در مقابل قهر خود غضب و قهر خدا را برای خود جلب بکنم. حتی انسان ها و جوانایی که با ایمان هستن، مسلمان های با ایمان هستن، وقتی که پدرش، من نمیگم پدرها کلشان ملائکه هستن، کل پدرها خوب هستن، متاسفانه بعضی از پدرها هم هستن که خدا را غضبناک میسازن، پیغمبر خدا را غضبناک میسازن، علاقمندیشان نسبت به قرآن به ساز و به دول و به رواج و به کلتور و به گپا زیاد است. ایواز از اینکه قرآن بخوانه، خوشی مردم نسبت به خوشی خدا پیشش ارزش زیاد داره. ولی یک گپ دیگه هم است که اینمی پدر و مادری که با اینمی صفات هستن، با وجود ازی هم اینمی یک امتحان است بر ما و تو جوان و نوجوان که ما در مقابل اینمی پدر و مادر باید احسان بکنیم. ای که باز او چقدر گناه میکنه، ای که باز او چقدر اشتباه میکنه، او شه باز خدای عزوجل محاسبه میکنه، ولی ما و تو را امتحان میکنه که تو در مقابل اگه پدرت خوب آدم است، روش بسیار خوب داره، اشتباه نداره، غلطی نداره، همیش رو در بغل خود میگیره، همیش مصرف تو رو میده، همیش بر تو کار خوب میکنه، باز ای خو کمال نشد دیگه که تو در مقابل از او احسان بکنی. احسان چه وقت میشه که در مقابل از او که جانان بد کی زبا خکلم دبل بیار شو زما خ بیاد بینه، که وقتی که او بدی میکنه ما خوبی میکنم، او اگر زشتی میکنه ما تواضع میکنم، او اگر اشتباه میکنه ما اشتباه نمیکنم. پدر اگر حق مرا میخورم، پدر جان سعیز که تو حق مرا خوردی، ما ولی ما به خاطر تو نه، به خاطر رضای خدای عزوجل از حق خود تیر میشم. پدر جان تو کار میکنی که خدا و پیغمبر خفه میشه، ولی ما به خاطر رضایت خدای عزوجل به تو اطاعت میکنم و در مقابل تو زشتی باز زشتی برخورد نمیکنم. بنا ان احسان با زبان، با لسان، با گپ زدن، احسان با حرکات دست. در او قسمی که تو که در مقابل یک رفیق و اندیوالت که امو هم زشت است، امو هم بد است، که تو دستک میزنی که تو او بچه فکرت باشه که او بچه چطور است، باز اگه خیسم شد اینمی ادقل امی حرکات دستت احسان که در مقابل پدرت پسانتر میمه که وقف الله ما، باز ما و شما میخوانی میره پسانترش. احسان با دست هم میشه، احسان با زبان هم میشه، احسان میشه که تو از جیب خود بر والدینت تخصیص بدی. خانمت حق داره، خجالت نمیکشی، خجالت نمیکشی که به خاطر رضایت راضی ساختن خانمت برش میری طلای 10,000 بگی و 20,000 و 500 دلاری و 1000 دلاری میری در گردن خانمت میپرتی که خانم جان بگی این لاکت طلا را برات آوردم، بگی خانم جان این طلا را برات آوردم، بگی خانم جان تکی که متر 11 صدی بود خواسته بود اینا برات آوردم، این اصلا ایتیکا اینجا نبود، از کابل نبود، از لندن برات آوردم، از این برات آوردم، از دبی برات آوردم، از چین برات خواستم. اما در مقابل پدرت از 1,000 پی کمرت مشکنه، کمرت مشکنه که اونجا خدای عزوجل برات میگه احسان که تو چطور محسن هستی که از پیسه جیبت برای والدین تیر نمیشی. مادر پدرش
مادر و پدرش بر یک دانه سیب نیازمند است و اولاد خبیثش یک دانه سیب بر والدین خود نمیبره. مادر و پدرش به دو دانه تابلت یک مسکنه که پین و پیاده در پمیته احتیاج داره، به یک بردن پیش دکتر احتیاج داره و این میگه من مصروف هستم، در کار هستم، چطور هستم، چنار هستم. و باز اینمی انسان بدبخت که امروز متاسفانه در افغانستان ما رواج شده، بازی انسانهای بدبخت در حالی که والدینش ای را آخ کرده، آخ چی را میگن؟ آخ چی را میگن؟ ما مردم افغانستان حتی اصطلاحات قرآنی را به دل خود ترجمه میکنیم. اینقدر مفسرین دروغگوی شیطان صفت در افغانستان زیاد شده که قرآن از روی خوانده نمیتونه دعوای تفسیر میکنه. میگه حقوق مادر و پدر ای است که مادر و پدر بر تو یک بچه مت را آخ کردم. این غلط است. این تفسیر قرآن نیست که مادر و پدر بر دو یک بچه ما عاق هستی. عاق در زبان عربی یعنی خفه شد، یعنی جگر خون شد، یعنی متاثر شد، یعنی از گپ تو، از عمل تو، از حرکات دست تو، از افگفتن تو، از خسته شدن تو مادر و پدر جگر خون شد. مجرده که جگر خون شد تو عاق شدی. شرط نیست که در زبان خود بگه یک بچه ما تو عاق هستی، ولی فلانی رو پدر مادرش عاق کرده. تو را آق نکردم؟ تو آق نیستی؟ ولی فلانی را مادر پدرش گفته که ولی تو آق هستی. خب او آق شد، اما تو چی؟ تو که در مقابل پدر بدزبانی میکنی، حرکات دستت هست، جوگه اصاب خرابی میکنی، دشنامش اتامیتی، در پین روپه خفه میسازیش. مادر پدرش لعنت خدا سر از او جوانه که مادر پدرش در زیر خانه و در منزل پایین پاکتش را میبینه، بوی غذا را احساس میکنه اما برش غذا نمیبره. باز اینمی فرزند بی ایمان، اینمی فرزند که غضب خدا سرش لعنت نازل شده، ای باز بعد از اینکه مادر پدرش فوت کرد باز میره صاحب در روز دوش من $1,000 مصرف کردم، در روز سه صاحب من $80,000 مصرف کردم. غضب خدا سر تو، لعنت خدا سر تو باد که در زندگیش روانش کردم بخیر. من بچهش پرسان نکرد، بسیار قضا داشت، تقریبا 40-50,000 فقط داشت. کفن بگی، فاتی های شکو، روز سه شه بگی، هنوز زخ چلش مانده که حقش است. برش دو تا سیب نمیدی در زندگیش، برش سر خانمت امه قدر حاکمیت نداری که مادر و پدر مریض است یا او مریض است یا مادرش یا پدرش، بر از او اول غذا را باید ببری. نیست اونجا فرمان برداری از خانمه میکنی. ولی این انسان دروغ میگه، این کذاب است، این دروغگوی است. به خاطر از این نه به مادر و پدر خود میکنه، کسی که به مادر و پدر خود خدمت میکنه در زندگیش برش خدمت میکنه، اما بعد از مرگ این مردم افغانستان که میکنن یا ریاکار هستن یا دروغگوی هستن یا به خاطر خودخواهی خود که به مردم خود نشان بده. بچهش به خاطر سیال شریک دوست دشمن نی بود، با خدا گمی را میکردم. او معق مادر پدر در خیرات های روز دو روز سه، در شب جمعگی، در چل گرفتن ها، در گپا حق مادر پدر ادا نمیشه. حق مادر پدر در زندگیش ادا میشه. این ختمای ریاکاری، این خیرات های ریاکاری، این روز دو روز سه، این شب جمعگی، این چل، در کدام کتاب هست که برای مادر و پدر تو در زندگیش خدمت نکن؟ باز از که مرد باز تو 2 لک و 3 لک و 4 لک مصرف کن. این خود بازی دادن است، فریب دادن است. ترسم نرسی و کعبه ای اعرابی، که این ره که تو میروی به ترکستان است. این اسلوبی که در زندگیت تو اختیار کردی ای تو را به طرف دوزخ میبره. با این خیرات او کسایی که روز دو روز سه میکنین، او کسایی که شب جمعگی و چلا ما کم گرفتین، این راه که شما میرین به طرف دوزخ است. اگر تو میخوای جنت در زندگی از جیب تخصیص بگو که ما در ماشم این قدر بر مادر و پدرم تعیین کردیم، ما در عایداتم این قدر بر مادر و پدرم پیسه میدم، ما که پدرم ضرورت داشته باشه برش پیسه میدم، ما از جیب خود برش پیسه میدم، ما او را در مقابل دیگرا کم نمیارم. اونجاست. و بالوالدین احسانا، احسان به زبان، احسان با حرکات دست و پای، احسان با الفاظ. احسان چند قسم میشه؟ با الفاظ، با زبان، احسان با حرکات دست،
احسان با بود ماندن با دست در مقابل مادر و پدر با دست میشه، با چشم میشه، با قلب میشه که قلب مهربان داشته باشی به مادر و پدرت، با پیسه دادن و مصرف دادن به مادر و پدر میشه. احسان با تخته پشت میشه که در تخته پشتت مادر و پدرت تا پیش دکتر ببری. اونو انسان محسن است. اونو رو محسن میگیم که غریب است، پیسه نداره و در روز سه مادر خود یک روپیه مصرف نکرده، هیچ چیز مادر خود نگرفته، لکن وقتی که مادرش مریض بوده و پدرش مریض بوده در تخته پشت خود پیش دکتر بودش. اینی انسان غریب که مادر و پدر خود پیش دکتر میبره و پیسه دواش قرض میکنه براش دوا میخره. اینی محسن است، نیکوکار است. اما او میلیونره که در زندگی مادر و پدر خود خفه ساخته و شب و جمعه و روز سهش و تا چلش $10,000 مصرف کرده، اینو میگیم تو محسن نیستی، ترسم نرسی به کعبه. ای اعرابی، این راه که تو میروی به ترکستان است، تو به طرف دوزخ در حرکت هستی، سر تو غضب خدا نازل است. چی کنه مادر و پدر روز سیره؟ روز سیره بندی والا خود پلاو میتی و قرمه و کباب میتی. چی کنه پدر و مادر شب و جمعه گیره؟ چی کنه پدر و مادر چله تره؟ چی کنه این دیگاهی که تو بار کردی؟ باور بکنید در خانه رفتم، یک کسی گفت، گفت استاد مادرم نمورد زنده شد. چرا؟ گفت چشمایش میدید اما دانش نمیچشید، احساس میکرد بویه اما دانش نمیچشید، سیبه میدید بالا میبرد به خانش اما او نمیخورد. استاد پدرم نمرد زنده شد، نفسش برای دوا برآمده بود. بچم ما برای دوا گفته بودم، اما دوای ما آوردی؟ ای فرمایشه تا بانده که پدر، ما صبح تا شام میرم جان نکنم، ما چی یادم میمانه تو چی خواستی؟ هر روزی بیار، دوا بیار، رو بیار، زار بیار. ما چیم چی وقت از دستی خلاص میشیم؟ لکن بچه خبیث و خنزیرش، بچه بی ایمانش، بچه خدا ناترسش بر خانم خود لاکت میخرید؟ گپ نیست که تو دایی شریک شوی، اما که اکشن پیسه گیریم آمده بود، گفتم یکان سی سلا بر انگیت بگرم و بر از این پیسه دوا را نمیده. آی ای خود در صف امت رسول خدا صلی الله علیه و سلم حشر خواد شد؟ هرگز، هرگز. بازو بعضی کسا زیاد تشویقت میکنه که شو چی میگی که نام خدا کدی و خدا خیراتش را قبول کنه و خدا چلش را قبول کنه. بازو استادا و ملا نیستم که قسمی خیرات، من خدا خیرات تا قبول نکنه، خدا شو چی میگی تا قبول نکنه، خدا روز سه تا قبول نکنه، تو عاق هستی، در دوزخ میری، گناه کبیره کردی، والدینت از پیشت خفه است، وقتی که بر مادر پدرت دوا نگرفتی تو مجرم هستی، گناهگار هستی، خلاص و سلام. و بالوالدین احسانا، اما یبلغن عندك الكبر احدهما او کلاهما. باز خدای عزوجل نگفت تنها کلمه احسان بر یک انسان مسلمان، ما فکر میکنم که عمیق هم میگفت که و بالوالدین احسانا کافی بود، لکن خدای عزوجل باز تاکید میکنن، باز میگه که اگر یکشان پیش تو به بزرگی رسید ریش سفید شد، یا مادرت سر سفید شد، یا پدرت ریش سفید شد، فلا تقل لهما افن. میگه اون نان آوردیم، اون دوا برشان گرفتیم، اون سه من خدمتشان هم میکنم، اون لباسی بسیار خوب میپوشه، اون پدرم از کل کده بالا بالا میشینه، لکس هست، نموتر میرست نمشانه. گفته برش اف هم نگو. اف دمی هر چیز دخالت داری پدر، الهی بکن. اف چی مانا؟ اف در زبان عربی اسم فعل مضاریست. فلا تقل لهما افن، اف اسم فعل مضارع هست، این علمای زبان عربی همی قسم میگن، میگن به معنای التجرو، الف تی دوات جیم ری، التجرو یعنی خسته شدیم، یعنی در مقابل والدینت نگو که مانده شدیم. تو از وظیفه میگی، مادرت میگه بچه‌م یک گلاس او، تو بگی مادر جان
مانده استم. میگه در اینمی لحظه هم در اینمی ماندگیت نگو که مانده هستم، برو برش گلاس اوه بیار. فلا تقل لهما افن، اف نکش در مقابل والدینه. پس از این درس میگیرم که کلمات کسی که در بلندتر است او را خب باید قطعا استعمال نکنی. پدر تو نمیفهمی، شاید پدر سیز نفهمن، سوی تو بالاتر باشن، اما تو چرا هم این بیادبی رو بکنی که پدر تو نمیفهمی، پدر فکر تو نمیرسه، مادر این مسئله رو تو نمیفهمی، من سویم بلندتر است، من تحصیلم بلندتر است، من تجربه بلندتر است، من زیاد کار کردیم، من زیاد دیدیم، من زیادتر میفهمم. پس این کلمه رو وقتی که خدا گفت اف نگو، این کلمه رو شد در مقابلش میگی؟ این کلمه رو هم باید در مقابل والدین استعمال نکنی. شاید بگی دلم میکه فقط چطور کنم؟ خب پدر مادر ما آدم های نرمال نیست که خیلی چطور کنم؟ خب میگه برادر امتحان خداوند است، امتحان خداوند است، او اگر اف گفت، او اگر دشنام داد، او اگر بد گفت، تو مجبور هستی که امر خداوند را قبول بکنی. وقتی که اف نمیگی کلمات از او کده سخترش چی هست؟ تو نمیفهمی، تو غلط کردی، آرام بشی، بان دیگه اگر پاره گپاش از او کده چی هست؟ بالاتر شده میره نه؟ درجه غلظتش، خفیفترین کلمات اف است، بزرگترینش دشنام است. پس تو از این خفیفش نهی شدی. پس از این خاطر اما تو ببینی که کلماتی که بالا میره و میره و میره تا به دشنام دادن، از کل از یا باید تو اجتناب بکنی اگر تو میخوای زندگی قرآنی داشته باشی. اگر میخوای که زندگی قرآنی داشته باشی، در زندگی قرآنی انسان احیانا آبروی خود هم از دست میده. پیغمبر صلی الله علیه و آله به خاطر زندگی قرآن سرش هم ترقید، خونایش هم جاری شد، دندانایش هم شکست. چرا؟ به خاطر ازی که من حیث یک قرآن متحرک زندگی بکنه. و تو میگی من مسلمان هستم، پیرو رسول خدا هستم، صحیح است که پدرت اشتباهاتی داره. من نمیگم که پدرها کلشان ملائکه هستن و پدر هیچ کس ملائکه نیست، بدون اشتباه نیست، لکن تو در مقابل از اینا چی باید بکنی؟ تو باید در مقابل از اینا اف نگویی و از اف بالاتر ای جملات زشت را. حتی میگه که اگر یک کسی حق مادر و پدر ادا نمی کنه، یک کسی خودش مادر و پدر خودم میگه که دو بزنه، گناه بسیار بزرگ است. گفتنه پیغمبر خدا صحابی کرام گفت آیا او تو یک جوان یافت میشه که مادر و پدر خود دشنام بده؟ گفت که نه، مستقیما دشنام نمیدی، غیر مستقیم دشنام میدی. یک نفر میگی پدرش دو میزنی، میگه به پدر خودت، مادرش دو میزنی، میگه به مادر خودت. باز اونو وقت توسط ملائکه ها که باز او طرف کشانده شدی، باز با زنجیرهای آتشی بسته شدی، باز میفهمی که گپ در کجا هست. فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، باز تمام جنایت ها و گناه های تو را در مقابلت میکشم. باز اونجا هستی که زار زار بنالی و زار زار گریه کنی و این ختمه و این شب و جمعگی های دیگه که به دروغ کردی و به فریب کاری کردی، این هم برات یک روپه فایده نکنه و به طرف دوزخ کشانده شوی و مادر و پدرت هم از پیشت نارضا باشن. باز اونجا هستی که سرنگون و پیش تمام مخلوقات شرمنده و رسوا اینجا خاط خیستی. خداوند متعال جل جلاله ما و شما را از رسوایی و شرمندگی روز آخرت نگاه بکنه. سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد لله رب العالمین. چی کار کردن داخل تو مادرم؟ آیا تو مرا خواهد بخشیدی؟ نه، نباید هم ببخشی. ما تو کار داخل شما نکردیم که قابل بخشش باشه.
نه تو مرا ببخش، تو مرا ببخش، ما چقدر احمق شدم، ما چقدر خر شدم، توبه کردم، توبه کردم خدایا. خدا خودش همه مورد بخشد، دیگه فایده نداره، هر کاری که میکردی دستنده بودنشون میکردی، حال فقط از خدا برایشون بخشش بخواه.